گلهای جاویدان، برنامه شماره 129. هنرمندان ارجمند خالدی، محجوبی، فاخته‌ای، عبادی، پرویز یاحقی، ورزنده و بنان به ترتیب در این برنامه شرکت دارند. آهنگ نیز به ترتیب چهارگاه، ماهور، سگاه و همایون. با این برنامه 5مین سال برنامه گلهای جاویدان آغاز می شود که از سخنان شیخ اجل سعدی در این برنامه نشنیدید. چه خوش است که به هنگام جشن نوروزی رایحه‌ای از گلستان بی‌مثالش به مشام صاحب دلان برسانیم. که سالها با هم سفر کرده بودیم و نمک خورده و بیکران حقوق صحبت ثابت شده. آخر به سبب نفعی اندک آزار خاطر من روا داشت و دوستی سپری شد و با این همه از هر دو طرف دلبستگی بود که شنیدم روزی 2 بیت از سخنان من در مجمعی همی گفتند: نگار من چو درآید به خنده نمکین، نمک زیاده کند بر جراحت ریشان. چه بودی ار سر زلفش به دستم افتادی، چو آستین کریمان به دست درویشان. درویشان بر لطف این سخن نه که بر حسن سیرت خویش آفرین بردند و او هم در این جمله مبالغه کرده بود و بر فوت صحبت قدیم تأسف خورده و به خطای خویش اعتراف نموده. معلوم کردم که از طرف او هم رغبتی هست. این بیت ها فرستادم و صلح کردیم. نما را در میان عهد و وفا بود، جفا کردی و بدعهدی نمودی. به یک بار از جهان دل تر تو بستم، ندانستم که برگردی به زودی. هنوزت گر سر صلح است باز آی، که آن مقبول تر باشی که بودی.
غنچه برآورد و بلبلان مستند، جهان جوان شد و یاران به عیش بنشستند. حریف مجلس ما خود همیشه دل می برد، علل خصوص که پیرایه‌ای بر او بستند. کسان که در رمضان چنگ و نی شکستندی، نسیم گل بشنیدند و توبه بشکستند. سبزه لگد کوب شد به پای نشاط، ز بس که عارف و عامی به رقص برجستند. دو دوست فرق شناسند عهد صحبت را، که مدتی ببریدند و باز پیوستند. به در نمی رود از خانگه یکی هوشیار، که پیش شحنه بگوید که صوفیان مستند. راکب دریاست حال کشته عشق، به ترک یار بگفتند و خویشتن رفتند. به سرو گفت کسی میوه‌ای نمیاری، جواب داد که آزادگان تهیدستند. به راه عقل برفتند سعدیا بسیار، که ره به عالم دیوانگان ندانستند. بانگ مرغ برخاست، هنگام نشاط و روز صفراست. فراش خزان ورق بیفشاند، نقاش صبا چمن بیاراست.
غنچه برآورد و بلبلان مستند، جهان جوان شد و یاران به عیش بنشستند، مشغول بساط سبز لگد کوب شد به پایین شد،
کسان که در رمضان چنگ و نی شکستندی، کسان که در رمضان چنگ و نی شکستندی، بساط سبزه بدیدند و توبه بشکستند. برخیز که می رود زمستان، بگشای در سرای بستان. نارنج و بنفشه بر طبق نه، منقل بگذار در شبستان.
ندارد امشب که براید آفتابی، که خیالها گذر کرد و گذر نکرد خوابی. نفخات صبح دانی ز چه روی دوست دارم، که به روی دوست ماند که برافکند نقابی.
تا خبر دارم از او بی خبر از خویشتن، تا خبر دارم از او بی خبر از خویشتن، با وجودش ز من آواز نیاید که پیرهن می بدرم، پیرهن می بدرم، دم به دم از غایت شد که وجودم همه او گشت و من این پیرهن. ای رقیب این همه سودا مکن و جنگ نجوی، ای رقیب این همه سودا مکن و جنگ نجوی، برکنم دیده که من دیده از او بر نکنم. خود گرفتم
که نگویم که مرا واقعی دشمن و دوست بدانه، دشمن و دوست بدانه، قیاس از سخن خدای. شکست از منو شکست از منو از رنج دلم باگ شکست از من و از رنج دلم باش نداشت من نالم که توانم که از او برشکم لب سعدی یادمانت به کجا تا به کجا اینقدر بس که رود نام لبت بر دهنم.
چند گلی بود جاویدان از گلزار بی همتای ادب ایران، گلی که هرگز نمیرفت شب خوش.